مواد لازم: سفیده تخم مرغ 2 عدد، پودر قند 1/2 پیمانه، وانیل 1/2 قاشق چایخوری، پودر تارتار و یا کریم آف تارتار 1/8 قاشق چایخوری، نان میکادو و یا نان بستنی، پودر ژلاتین بیرنگ و بی‌طعم 1 قاشق غذاخوری، شکلات شیری و یا تلخ برای آب کردن به میزان لازم. دوستان برای نون ته بستنی زمستونیمون شما میتونید نون میکادو یا همون نون ویفر بخرید جداگونه، ولی اگر گیرتون نیومد یه راهی هم که هستش، میتونید از همین ویفرهای آماده استفاده کنید. اینجور که من نشونتون میدم اینا لاشون کرم گذاشته شده، ولی شما خیلی راحت میتونید اینا رو با چاقو با دقت باز بکنید و قالب بزنید، خیلی راحت. قسمت کرم دارش رو کنار بگذارید، قسمتی که در واقع کرم نداره رو، چون اینا چند لایه داره، ما قالب میزنیم. اگرم که نون میکادو و نون بستنی پیدا کردید که اوکی هستش. بعد از اینکه به اندازه مورد نیازمون نون رو آماده کردیم، با قالب گرد، حالا سایزش هرچی که میخواد باشه، وسطشون رو قالب میزنیم. به اندازه که میخوایم قالب میزنیم و بعد قالبامون رو کنار میگذاریم. مرحله بعدی دوستان، سفیده تخم مرغمون رو انقدر میزنیم تا کف کنه. بعد از اینکه کف کرد، به اندازه 1/8 قاشق چایخوری کریم آف تارتار، پودر تارتار اضافه میکنیم. اگر نداشتید میتونید این قسمت رو حذف بکنید. مقداری بزنید تا سفیده ها یه مقدار خودشو بگیره. سفیده ها که یک مقدار خودشو گرفت، ما شروع میکنیم کم کم در حین اینکه میزنیم پودر قند رو اضافه میکنیم. دوستان کرم تارتار یا پودر تارتار رو ما برای این اضافه کردیم که انسجام سفیده ها بهتر بشه. اگر نداشتید میتونید اضافه نکنید. دوستان انسجام سفیده ها باید حالت مرنگ به خودش بگیره، کشدار در واقع بشه، به همین شکلی که میبینید. مرحله آخری که پودر قند رو اضافه میکنیم، وانیل رو هم اضافه میکنیم و مواد رو میزنیم تا کاملا پودر قند مخلوط بشه. سفیده هامون کاملا خودش رو گرفته و کشدار شده. چون کریم آف تارتار رو اضافه کردیم خیلی سریعتر این اتفاق افتاد. اگه اضافه نکنید شاید یه مقدار بیشتر نیاز باشه که سفیده هاتون رو بزنید. قابلمه رو تا تقریبا نیمه پر آب بکنید و اجازه بدید جوش بیاد. بعد از اینکه دوستان آب جوش اومد، حرارت رو کاملا کم بکنید که آب از جوشش بیفته. ظرف سفیده ها رو روی قابلمه بذارید و با دور آروم با همزن سفیده ها رو روی حرارت به صورت غیر مستقیم، یعنی بنماری، برای مدت 10 دقیقه بزنید. دوستان حرارت رو خاموش کنید و سفیده هاتون رو از روی حرارت بردارید و کنار بگذارید. دوستان بین 7 تا 10 دقیقه شما هم این سفیده هاتون رو هم بزنید. به محض اینکه دیدین تقریبا تهش داره میگیره دیگه کافی هستش. ژلاتینتون رو با 1 قاشق غذاخوری آب مخلوط بکنید. من از پودر ژلاتین بی‌طعم استفاده میکنم. خب دوستان برای 30 ثانیه یا تا به اندازه‌ای که ژلاتین کاملا آب بشه داخل مایکروویو ژلاتین رو قرار بدین. بعد از اینکه ژلاتینتون مایع شد روی سفیده ها بریزید و هم بزنید. موادمون رو داخل قیف پلاستیکی میریزیم. سر قیفمون رو به فاصله تقریبا 2 سانتی متر برش میدیم و روی قالب میزنیم. به صورت ایستاده دوستان قالب میزنید و زمانی که به نوک قالبتون رسیدید، به نوک مواد رسیدید، سریع میکشید و سفیده ها جدا میشه.
سعی کنید کاملا صاف و ایستاده قالب بزنید که شیرینیاتون کج نشه. دستتون اگه کج بشه قالبا کج میشه، مثلا یه ذره کج شد. توی قیفای بستنی هم میتونید قالب بزنید دوستان. خب دوستان، قالبامون رو به یخچال منتقل میکنیم تا زمانی که کاملا جامد بشن. دوستان مرحله بعدی شکلات رو ما آب میکنیم به شکل بنماری با حرارت غیر مستقیم. بذارید مقداری آب جوش بیاد و بعد شکلات ها رو روش آب میکنیم. من از شکلات تلخ استفاده کردم که خیلی بهتره. از هر نوع شکلاتی که دوست دارید میتونید استفاده کنید. دوستان بعد از اینکه آب به جوش اومد حرارت رو کاملا کم بکنید. شکلاتاتون رو روی حرارت بذارید غیر مستقیم و مدام هم بزنید تا شروع به آب شدن بکنه به صورت کامل. بعد از اینکه شکلات کاملا آب شد از روی حرارت بردارید. شکلات رو داخل یک قیف پلاستیکی بریزید. نوکش رو قیچی میکنیم و روی بستنی زمستونیامون که کاملا جامد شده و منسجم شده میریزیم. بعد از اینکه کاملا شکلات رو کاور شد دوستان دوباره به یخچال منتقل میکنیم و میذاریم که کامل شکلات ها خودش رو بگیره. دوستان بستنیامون آماده هستش، کاملا جامد شده. من اینا رو توی ظرف سروینگ منتقل کردم. فقط دقت کنید زمان سرو بیارید از یخچال بیرون، زیاد مدت طولانی بیرون نمونه تا شکلات های روش آب نشه.